پزشک فرانسوی ابسنت را به عنوان یک داروی گیاهی وقتی سربازای فرانسوی تو جنگ الجزایر رفتن و به طور گسترده‌ای مقصر مشکلات اجتماعی شناخته شد. فرشته سبز زیبا میاد، اما نه به دلیل پزشکی، بلکه برای لذت بردن. با درود به همه پارسی زبانان و همراهان کانال لوکس 21. امروز میخوام در مورد یک نوشیدنی بسیار خاص صحبت کنیم که پشتش بسیار حاشیه، داستانها و یکم ترس و وحشت وجود داره. بیخودی نبود که مدت‌ها در تمام دنیا ممنوع بود. امروز میخوایم با نوشیدنی ابسنت آشنا بشیم. ولی قبل از که در مورد این نوشیدنی بسیار پرحاشیه صحبت بکنیم و این برندش رو تست کنیم، اجازه بدین کوتاه با داستان خیلی جالب ابسنت آشنا بشیم. موافقین؟ پس بریم. ابسنت نوشیدنی اسرارآمیز و جذاب داستانی دارد به قدمت قرنها. در اواخر قرن 18 در روستای کوچکی در سوئیس، دکتر پیر اوردینر پزشک فرانسوی ابسنت را به عنوان یک داروی گیاهی برای درمان بیماری‌های مثل مشکلات گوارشی بر دردهای معده بر پایه افسنتین، انیس سبز و رازینه ساخت. بعدها خانواده هنریت به همراه دامادش لوی پرنو یک کارخانه تختی را در فرانسه خریداری و تولید ابسنت را شروع کردند، اما نه به دلیل پزشکی، بلکه برای لذت بردن. اینجا ابسنت با رنگ به خصوص سبزش به عنوان یک نوشیدنی بسیار زیبا و جالب متولد شد و به عنوان پری سبز شناخته شد. خیلی زود پری سبز در فرانسه و به خصوص در پاریس به عنوان الهام بخش هنرمندانی مثل اسکار وایلد، پابلو پیکاسو، ارنست همینگوی و وان گوگ و بسیاری از آنها شناخته شد. اما هر رویایی کابوسی هم در پی دارد. با محبوبیت روزافزون شایعات ترسناکی درباره پری سبز شروع به پخش شدند. مردم میگفتند که ابسنت به جای الهام جنون میآورد و از هنرمندانی که گوش خود را میبریدند و یا از پنجره به پایین میپریدند دهان به دهان میگشت. این طرز از ماده مرموز به نام توژون که در ابسنت وجود داشت سراسر جامعه را گرفت. ابسنت ناگهان به نماد تباهی تبدیل شد و به طور گسترده‌ای مقصر مشکلات اجتماعی شناخته شد. نتیجه این شد که در بسیاری از کشورها ابسنت ممنوع شد. اما در دهه‌های اخیر با تحقیقات علمی دقیق و با قوانین سختگیرانه مقدار توژون در آن محدود شده است. ابسنت بار دیگر به صحنه جهانی بازگشته است. امروز ابسنت در بیش از 50 کشور تولید و بیش از 200 برند مشهور در فرانسه، سوئیس، جمهوری چک، آمریکا و کانادا دوباره آن را زنده کرده‌اند و فروش سالیانه آن به میلیون‌ها لیتر میرسد. این نوشیدنی دیگر یک راز ممنوع نیست، بلکه یک اثر هنری است که داستان آن به بخشی از میراث فرهنگی تبدیل شده است. اون از این اطلاعات خوشتون اومده باشه. ابسنت نوشیدنی که سالیان سال بین 1870 تا 1910 در اروپا به خصوص تو خیابان پاریس بسیار مشهور بود. اینا میشستن و ابسنت میخوردن، با هم صحبت میکردن و لذت میبردن. حالا چجوری اینو میخوردن بعد بگم اونم خیلی جالب شد، به خاطر همین باعث شد خیلی هنرمندا علاقه پیدا کنن. الان میام وقتی اینو بازش کردم. بعضی میگفتن که وقتی ابسنت بخوری اون فرشته سبز زیبا میاد دست تو رو میگیره، تو رو میبره به دنیای رویاها، دن هنر رو تو باز میکنه، تو رو میبره به جایی که زیبایی‌های قشنگی‌های دنیا میتونی ببینی. بعضی هم میگفتن وقتی ابسنت بخوری اون جادوگر سبز میاد و تو رو میبره تو دنیای کابوس.
شیاطین درون تو رو به نشون میده و در دوزخ رو تو باز میکنه. این تو دنیای متفاوت یا روی یه سکه دو نوع روی سکه آلمانی الان ترجمه می‌کردم. این باعث شد که خیلی شایعات، داستان‌ها در مورد ابسنت به وجود بیاد. ولی واقعیت اینه که خیلی هم واقعا دچار مشکلات روانی می‌شدن. یکی گوش خودشو برید، یکی خوش از پنجره پرت کرد پایین، یه سری می‌خواستن خودکشی کنن. بعضیا اینقدر دچار مشکلات روانی شدن که مجبور شدن برن پیش روانشناس یا روانپزشک. فکر اون موقع یکی بود جفتش، نه؟ کلاً باعث خیلی مشکلات شد تو جامعه. و وقتی که این شایعات و داستانا و چیزایی که اتفاقاً زیاد شد، به جایی رسید که 1910 یه تیم از کلیسا، پلیس و دکترها بیان بشینن و دولت اون موقع رو زیر فشار بزنن که ابسنت رو ممنوع کن. و 1915 دولت فرانسه اومد برای اولین بار ابسنت رو ممنوع کرد و اون فرشته زیبای سبز رو به زنجیر کشید. 1923 دولت آلمان اومد ابسنت رو ممنوع کرد و اون جادوگر سبز رو برای همیشه به زیر زمین برد. مدت‌ها ابسنت ممنوع شد. ابسنت رفت زیر زمین یا به زنجیر، ولی دیگه ازش خبری نبود. تا اینکه 1991 دوباره تو آلمان اولین کشور اومد ابسنت رو آزاد کرد، ولی با یک کمی قوانین. هنوز هم مثل کشورها ابسنت ممنوعه، مثل کانادا. تو کانادا البته یه شرکت چند سال پیش اومد فرمول ابسنت رو عوض کرد، خیلی خیلی نرمترش کرد و تونست مجوز بگیره. ولی خب اون دیگه ابسنت این که تو اروپا میشه نیستش، ولی خب اسم اونم ابسنته. خب این در مورد داستان کوتاه ابسنت که براتون تعریف کردم. حالا ببینیم که واقعا ابسنت چی هست. ابسنت دقیقاً این جین درست میشه. من نمیخوام امروز کل این پروسس رو براتون توضیح بدم که هم وقتون بگیره، هم این که دوستانی که علاقه دارن میتونن برن. من اینجا براتون بالا لینک ویدیوی جین رو میذارم که ما توی کارخونه شرکت جین سازی. آخه من نشونم کارخونه که من گفتم کوچیکی، چرا گفتی کارخونه؟ بگو کارگاه. یه شرکت کوچیک جین سازی ما رفتیم و تمام پروسس جین ساختن رو از اون اول تا اون آخر ما فیلم برداری کردیم. اینم این همونه. ولی من یک کوتاه توضیح میدم که همین به قول معروف اینو تو ذهنمون داشته باشیم. وقتی میخوان ابسنت درست کنن، میان اون مواد و اون گیاهایی که براش مهمه که مهمترینش هم افسنتین هستش و اسم ابسنت از اون افسنتین که ورموت بهش میگن هستش و مثلا فنچل و یا گیاهای دیگه، اینا رو میان توی الکل خالص میذارن. میشه 8 ساعت باشه، میشه طولانی تر باشه، یه بستگی داره که میخوان چه نوع مزه چه نوع اون شرکت درست کنه. وقتی که به اندازه کافی اونجا موند، اینو ورش میدن تختیرش میکنن. وقتی تختیر میشه، اون مواد ناخالص ازش میگیرن و اون مایعی که آماده هست به عنوان ابسنت آماده شده، اینو میان توی مخزن میذارن که این مخزن معمولا شیشه یا استیل هستش. دوباره گیاهایی به این اضافه میکنن که یکم مزه‌ش رو پیچیده‌تر و این رنگ سبز قشنگش رو به وجود بیاره. که یکی از اونها نعناست. برای من خیلی جالب بود، نمی‌دونستم نعنا برای هم به کار میشه برد. نعنا تو ایران خیلی خیلی مظلومه. مثلا شیطون بلا میتونه باشه نعنا. اصلا من نعنا هرچیدم که ای جلب یک روی دیگه هم تو داری. خلاصه اون تو میذارن. حالا میتونه مثلا یه چند روز باشه، یه ذره طولانی‌تر، ولی مثل ویسکی و برند اینا نیست که مثلا هر چه طولانی‌تر بهتره. نه اون نیست. این تموم میشه، پروسسش آماده میشه برای فروش. بعد این که من یادم بگم، وقتی این تختیرش تموم شد، اینو تو مخزن با آب خالص هم رقیقش میکنن، چون با الکل خیلی بالا میاد بیرون دیگه. الکل خالص خیلی بالا الکلش و اینو میارن الکلش رو پایین که معمولا تا 65% الکلش هست. اینم 66% الکلش، حالا 1% هم رفته بالاتر. من حتی خوندم بعضی جا 75% بوده، ولی من ندیدم چیزی که ابسنتی که 75% باشه. این بالاترین درصد الکلش که من تا دیدم با 66 درجه. بله این تموم میشه، اینجا پروسسش تموم میشه و برای فروش آماده میشه. حالا دو چیز مهم. یکی این که اگه شما موزیکی میشنوید الان که موزیک خوب نی براتون،
مال من نیست، مال اینجاست. دفعه پیش همین مشکل پیدا شد. من نمیتونم برای اینا بگم که موزیکو قطع کنی یا کمش کنی، چون کافه اینجاست. بعد اگه بعدون جالب من کجا هستم اینه که من می‌خواستم بخاطر که ابسن یه کولتی داره، یه استایل داره خودش، نمی‌خواستم یه جای مدرن و شیک باشم. اومدم یه جای شیک اشتباه داشتم. منظورم یه جای مدرن باشم. اومدم یه جایی که خیلی اینجا آلمان‌ها میگن روستیکال، یعنی یه حالت قدیمی داره برای خودش، نه؟ و اگه خواستم بعدا میتونم چند تا عکس اینجا براتون بگیرم و فکر کنم اینجا بهتر باشه که وقتی در مورد گذشته و صحبت و فلان شاید هم به این سیستم بهتر بخوره. گفتم شاید براتون میگم، شاید براتون جالب باشه. خب حالا ببینیم که چرا برای هنرمندا یه دفعه اینقدر این مشروب جالب شد. اینم خیلی جالب داستانش. اونم اینه که وقتی سربازای فرانسوی تو جنگ الجزایر رفتن، چون آب اونجا باکتریاش زیاد بود و اینا معده‌شون آماده نبود برای همچین آبی، اینا خیلی مریض شدن و اینا چیکار کردن؟ اینا اومدن ابسنت رو فرستادن به الجزایر و گفتن یه ذره از این بزنید تو آبی که می‌خوایم بخورین که اون آبو اون باکتریاشو خنثی کنه یا مثلا بکشه. و این چون خب رنگ قشنگی داره و بعدش خب به حال الکل بود، این سبزه خوششون اومد، شاید می‌خواستن یه ذره به اینا چی میگن، به اینا یه ذره جرأت هم بدن، به اینا یه ذره امید هم بدن. اگه ویدیوهای قبلا دیده باشین می‌بینین که مثلا گراپا، اگه خواستم ویدیو براتون می‌ذارم، اونم لینکشو می‌ذارم، خیلی ویدیو جالب بود از ایتالیا. اونم سربازای جنگ جهانی اول گراپا می‌فرستن که اینا امید داشته باشن جرأت و گرما بگیرن. این استفاده مشروب تو جنگا خیلی جاها بوده. اینا هم این کار میکنن و سربازایی که اونجا بودن ابسنت رو میخوردن، جیره‌ای داشتن، تو می‌زدن تو آبشون میخوردن، خب خوششون میاد و عادت میکنن. وقتی برمیگردن با همون لباسای ارتششون میان تو بار، میگن ما ابسنت میخوایم. بارا هم که نمی‌دونن چیه یاد میگن، اونها هم که بیزنسمن میرن و اینو شروع میکنن اونجا تو بارا وایسادن این نوشیدنی جالب خوردن. بعد به خاطر اینکه این خیلی قویه، اینو روش یه لیوان میذارن، الان من نشون تو میدن چی میخورن. لیوان یه قاشق میذارن و آب میریختن که این تو میرفت، این شروع میکنه رنگش عوض شدن و این باعث میشد که یک چیز جادویی، یه ذره جادویی باشه که این اتفاقی این تو لیوان میفته و این شاید باعث شد که خیلی خانم‌ها علاقه پیدا کنن هم به اون لباس ارتشی خوش تیپ، هم به این نوشیدنی و این میکس باعث شد که هنرمندا علاقه پیدا کنن به نوشیدنی. و من نگاه کردم که قبلا یه چیزایی بوده، یه دستگاهی بوده که این تو آب قطره قطره میمده و اینا این قاشقو، یه قاشق به خصوص داره، من پیدا نکردم متاسفانه، اینجا میذاشتن و این تو قند میذاشتن و اون آب از اون بالا قطره قطره میفته رو این و وقتی این آب خالص میفته توی این نوشیدنی ابسنت که سبز هست، اون مثل شیر میشده ولی با مثل یه دودی مانند واز میشده توی این. امیدوارم منظور خوب گفته باشم. و این پروسسی که اینا آماده میشدن می‌خواستن بخورن، خب اینا میشستن مثل قلیون کشیدن که میشه مدت‌ها هستی، نه اینم همینجوری بوده و این باعث میشده که خیلی استایل قشنگی بگیره و تمام بارا اون دستگاه رو بخرن و درست کنن بذارن و 4 تا بشن اینو نوشیدنی بخورن و این شاید باعث شد که خیلی هنرمندا علاقه زیادی پیدا کنن به این نوشیدنی. این یکیشه. یکم این که این هست که یه چیزی می‌خواستم بهتون بگم خیلی مهمه. گفتم قبل از که شنگول بشم یکی از دوستان، من عاشق این پیام‌های دوستان هستم. اصلا یه چیزایی، من یه کانال آلمانی هم دارم، البته خیلی دیگه باش کار نمی‌کنم، خب اونجا هم میان پیام می‌ذارن، ولی این زبان پارسی و این خلاقیت ایرانی‌ها، البته ایرانی که نیستن، مطمئنا دوستای کرد، دوستای افغانی، دوستای همه جور هستن، کلا پارسی زبانان. بخاطر من همیشه میگم پارسی زبانان، چون نمیخوام فقط به ایران بشه، اگه دوستان از کشور دیگه هم هستن سوء تفاهم نشه. اینا یه چیزایی می‌نویسن، اصلا من میرم اصلا میگم چقدر خلاقیت. که دوستان نوشته بود که عزیز من شنگول شدی برای دوست. چقدر بالا. من کمی شنگول یادم رفته بود، دوباره من تو مغزم چند پیشم دیگه دوستان گفتم شنگول باعث در میاد. بله این از این که من کلام قدسم در افق ورزش دارم، من همیشه حواسم خیلی قویه. بله اجازه بدیم که این نوشیدنی امتحان کنیم ببینیم مزه‌اش چطوره. من بهتون قول میدم من شنگول نیستم، حواسم زایجار شه و اصلا مشروبم قرارش نخوردم. خب این می‌خواستم بگم که این نوش مال یه شرکت آلمانی هستش که میزنه تو آلمان، خیلی معروفه برای این ابسنت که میزنه، یکی از ابسنت خیلی معروف هم هستش و
و 66% هم الکل داره. یاد رفت اینو بگم، میتونم بریزم بعدم براتون بگم که اینم یه قانون داره، ابسنت هم یه قانون داره ولی قانونش خیلی ساده است. ابسنت میگه هیچ نباید بهش زد به غیر از اون گیاهایی که واردش میشه، یعنی رنگ و فلان نمیشه زد. بعدش هم نباید بهش الکل وارد بشه، یعنی همون تختی که بعد بشه فقط همون بعد توش باشه. و این که یه چیز دیگه هم داره فکر می‌کنم، اونم اینه که نه همین چند تا رو داره. معمولا هم این قوانینش مال اروپا هستش که بیشتر کشور فرانسه و سوئیس و آلمان و ایتالیا ابسنت درست میکنن. خب حالا ابسنت چجوری میشه خورد؟ ابسنت رو اینجوری میخورم، من در اینو وا کنم. اوه چه بوی، ببین چه جالبه. اولین چیز این بوی نعنا هستش، بوی ملیسه هستش. چقدر بوی جالبی داره، چه بوی داره واقعا. انگار یادتونه شما بچگی بودیم موقع مامانای میمدن یه چای درست میکردن، گیاهای مختلف درست میکردن، ولی خیلی خوشبوه. اینجا داره یه موزیک اسپانیایی مال لاتین آمریکاست، مدتن داره میاد. چقدر الان به این میخوره موزیک اینجا هست. خب اجازه بدید یه ذره بریزیم این تو اون ابسنتمونو. خب این رنگش خب سبز دیگه، همون گیاهایی که توش میزنن که میخوابه با اونا باعث میشه این رنگ اینجوری بشه. رنگ خیلی قشنگ سبز هم هست، واقعا یه ذره جادویی هستش و اینو بخوریم من که حتی دل آرزو میکنم اون پری سبز زیبا بیاد، نه اون جادویی سبز. رنگش خیلی قشنگه. چه بویی. یکم شبیه این وقتی شما سرما میخورین یه داروی هست میگیرین که اونو میگم بخور که مثلا شب خوب بخوابی. من مطمئن نیستم تو ایران هست ولی اینجا هست، بهت میدن که ویک هم توش هست. نه ویکس هم توش هست. یه سر شبیه اون میده ولی خوشبو. نه بعد خب مطمئنا انیس توش هست، ملیسه توش هست، نعنا توش هست، یه بوی دیگه هم داره. اون ابسیننت هم توش هست، نه که خیلی بوی به خصوص داره. یعنی من بعد اینجوری میگفتم، من برعکس شدم، ببخشید. این بوی اصلیش واقعا ابسیننت هست. این رو بگم که قضیه یادم نره بگم، خیلی مهمه. ببینین داستان و واقعیت همیشه یک مرزی با هم دارن. بعضی موقع این مرزش کوچیکه، بعضی موقع خیلی طولانیه. بعدا اومدن بررسی کردن چرا اینا مسموم میشدن، چرا روانی میشدن. فهمیدن که توی ابسنتین یه ماده‌ای وجود داره که میگن ورژن، اگه اشتباه نکنم. این باعث میشه که شما احساساتی بدون دست بده که طبیعی نیست و به جاهایی برین که نباید برین، درسته، روتون تاثیر بذاره. و فهمیدن که بعضی مشروبات توش اون زیاد بوده مادهش و این باعث میشه که اینا دچار حالتهای غیر عادی بشن و افکار بد یا خیلی خوب پیدا کنن و اون افکار بد باعث که اینا کارایی بکنن که نباید بکنن. شما دو این بود که فهمیدن مشروبات، شرکتایی که میخواستن ابسیننت رو خیلی ارزون و زیاد بزنن میبینن الکل صنعتی به این میزدن و الکل صنعتی چون ناخالصیش بالاه، خب باعث میشه که این مسمومیت، این خطر مسمومیت هم زیاد بشه و این دوتا مورد بوده که باعث میشده خیلی از اینا روانی بشن یا حداقل به اونجا برسن اولش و خیلی هم مسموم بشن و صدمه بزنن. من مطمئن نیستم که کسی کشته شده باشه ولی میدونم که خودشون می‌خواستن بکشن. یه نکته من اینجا بگم که خیلی مهمه، مخصوصا برای دوستان که تو ایران هستن، اینه که الکل صنعتی درست کردنش این الکل که خوردنی هستش. فقط اینا میان از ضایعات کشاورزی، چیزایی که دیگه استفاده نمیشه کرد یا نمیشه کنن و چوب و اینا میان اینا تخمیر میکنن، این همون که با غلات میشه، بعد میان تخطیرش میکنن. منتها تو این تخطیر، پروسس تخطیر، اینا ناخالصی که ور نمیدارن بلکه همونجوری که هست میخوان استفاده کنن و چون این خطرناکه و نمیخوان مردم از این استفاده کنن، میان یه مواد دیگه هم به این میزنن که این 100% خراب بشه که نشه خوردش.
و این کار برای اینه که نخورن، استفاده از این یعنی ننوشن، استفاده از این نکنن. و اگه شما بیاین الکل صنعتی استفاده بکنید، خب 100% این مسمومیت میاره، کوری چشم میاره و میتونه بکشه. نه دوستان گرامی، اینو گفته باشم. یکی از دوستان اومد کامنت نوشت آقا نگو میخورن، بگو مینوشن. راست میگن. من میگم متاسفم من گفتم این حرفو. خب اینو ما درستش کردیم، اینجا ریختیم. الان بعد یک ذره چیز برداریم، یک ذره اینجا قند نداشتم، من شکر برداشتم، این ذره شکر برداریم، اینقدر کافی باید باشه و آبو نم نم بریزیم روی این، ببینید چی میشه. اگه بخوای من دوربین اینجا میذارم که از جلوتر ببینید. نظرتون چیه؟ بیام اینجا بذارم شاید بهتر باشه که بتون رنگش هم ببینید. من خودم برام جالبه. خب الان فکر کنم خوب میبینید، درسته؟ پس اجازه بدین که من عینک زدم که اشتباه نکنم. مثلا نم نم اینو بریزیم توش، ببینیم چه امیدوارم نیفته توش. من قطره قطره میریزم همونجور که قبلا بوده. او ببین الان قنده داره آب میشه و تا الان که اتفاق خاص نیفتاد. موافقم من این ذره بیشتر بریزم از این توش. حالا میفهمم چی میشه. حالا داره اون رنگ شیریش رو میگیره. شاید هم بعد از بیشتر آب بزنم، بیشتر آب بریزم. این که ما رو کش با این حرکتش. آره حالا شیری شد، درست. بعد میگن 1/3، یعنی 3% باید آب باشه، 2% آب باشه، 1% این باشه. آها حالا شد، درست. خب این آماده شد، درسته؟ بذارم اینجا، بذارم گند زدم اینجا من. خب این رنگش رو میتونید ببینید، خوب میشه دید رنگش. الان خیلی روشن شد. اون رنگ شیری شد که تو چیز همیشه تعریف میکنن، توی داستانم تعریف میکنن. این رنگ اصلیشه الان. نه ببین آره بوش هم خیلی عالیه. من دوباره دوربینم عقب می‌ذارم که دوباره صحبت کنیم. خب دوستان همونجوری که دیدیم اینو درستش آماده کردیم. بوش که یه ذره بوش رقیق‌تر شد. اون خب اون شکر و اون قند و اون آب یه ذره رقیق‌ترش کرد. خب من این چی به شما بگم، واقعیت چی بگم، اونم که من تا حالا ابسنت نخوردم، اولین بارمه. یعنی برای خود من خیلی جالبه چه مزه‌ای داره. یا اینکه الان اون پری زیبای سبز میاد که من خیلی خوشحال میشم بیاد. مطمئنا یه سری از شما هم خوشحال میشین بیاد. یا ممکن اون جادوگر سبز بیاد که امیدوارم نیاد، چون تا الان روز خوبی بوده، ادامه بده که روز خوب. به سمت تمام دوستان، مخصوصا اونایی که میان اینقدر چیز قشنگ می‌نویسن. دوباره یکی از دوستان اومده یه پیام نوشته، الان براتون میگم که پیام دفعه شده چه پیام قشنگی نوشته. اجازه بدین اول مخصوصا به سمت دوستانی که تو کشور هستن که متاسفانه اون کاری که میخوان نمیتونن انجام بدن، اون چیزی که علاقه دارن نمیتونن انجام بدن. من واقعا اتر دل متاسفم. من همیشه میگم دنیا عادل منصف نیست، بذار ما با هم خوب باشیم. به سلامت شما دوستان هر جای دنیا که هستین، مخصوصا دوستان گرامیمون تو ایران، سلامتی. دوست گرامی این چه سخته. من نمیخوام این شرکت رو بد کنم، نمیخوام چیز بدی بگم، ولی انگار شما دارو میخورین ولی با الکل. آره مزه خیلی عجیبی داره. یه ذره جالب هست، یعنی یه ذره خب اون ماجراجویی درون شما هست، یه ذره با نمکه، یه ذره، ولی اون داروها که میاد بالا، اون مزه دارویی که میاد بالا، اون گیاهان که میاد بالا و با الکل اون یه ذره شما چیز میکنه. الان من یه دفعه داغ شد بدنم و هی داره داغ‌تر میشه بدنم، یعنی با سرعت ها. خب 66% الکل دیگه از من چیزی که نیست که شوخی نداره که، یعنی سریع بدن من داغ شد. اون 2 گرم که نمیشه شنگ گوشت برنامه‌شو نکن دیگه از الان دست من نیست.
یه ذره مزه چیز داره، مزه چیزایی که شاید در بچگی ما خوردیم، اون گیاهایی که نعنا توش بوده، ملیسه مثلا چایشو خوردی، اینا خب اینا چی میگن به یاد شما میاد، نه اینا رو احساس میکنی، یعنی غریبه نیست این چیزی که این تو هستش برای شما. ولی چون الکل بالا توش داره و اون شکر هم توش هست، خب یه ذره چیزام داره دیگه، ذره اون قدرت هم میاد دیگه، ولی تند و تیز نیست، یه مزه خاصه. اجازه من یه بار دیگه امتحان کنم. اجازه بدید این دومی رو ما قرار شد که هر دفعه یکی از دوستان که پیام خیلی جالب می‌نویسه اینجا معرفی کنم، بهش بگیم دمت گرم. پیام این هفته این دفعه دوستان اومده نوشته که عرق سگی، ببخشید ویسکی همون عرق سگی که دانشگاه رفته. من اینقدر خندیدم، چقدر بانمک، چقدر خلاقیت در یک جمله کوتاه میاد، چقدر داستان تعریف می‌کنن. واقعا دمشون گرم. دوست گرامی خیلی قشنگ بود این پیامت، من خیلی خوشم اومد. هر کجا هستی دمت گرم، امیدوارم هر کسی مؤید باشی. به سلامتی. حالا یه بهتر شد چون دیگه چیز نشدم، دیگه چی میگن سورپرایز نشدم. سورپرایز میشه فارسی؟ جا نخوردم. دوستان اگه شما متوجه شده باشین از ویدیویی که اولی که من شروع تا الان چقدر فارسیم خوب شده، چقدر کلمات متنوع به کار میبرم، چقدر کلمات قشنگ، چقدر دیگه دارم سعی میکنم صنعتم به فارسی همه رو بگم. من خیلی دوست دارم که همه کلمات فارسی باشه. وقتی هم می‌نویسم حتی بعضی از کلمات لاتین هم سعی می‌کنم به فارسی ترجمه کنم یا حداقل ببینم فارسی رو می‌نویسن که اون استفاده کنم. چرا؟ بخاطر یه نکته مهم، اونم اینه که هر چی بیشتر ما فارسی بنویسیم، این کسایی که اپ درست می‌کنن می‌فهمن چقدر مهمه این زبان، بیشتر زحمت می‌کشن. هر چی بیان به لاتین بنویسیم، خب این طبیعیه که اینا میگن پس احتیاجی نیست، نه؟ به خاطر خیلی خوبه ما فارسی بنویسیم همه جا که استفاده میکنیم که این کسایی که اپو میسازن ببینن چقدر این زبان مهمه و چقدر مورد استفاده میشه. این خیلی مهمه. به خاطر من همیشه سعی میکنم وقتی با پارسی زبان هستم همیشه پارسی بنویسم و سعی میکنم کلمات آلمانی و اینا به کار نبرم. متأسفانه از لهجه خوب دارم حتما مطمئنم، ولی دیگه اونم داره خوب بهتر میشه. امیدوارم اینو شما دیده باشید. خب نتیجه اینه که از 5 ستاره به نظر من 3.5، چون این شخصیتش به نظر من خیلی عجیبه، خیلی ماجراجویانه هست و به نظر من مزه‌ش هم خیلی به خصوصه برای کسی که خیلی به این چیزا علاقه دارن خوب هستش. اینم که با آب رقیق شده فلان به نظر من چیز خیلی جالبی نبود، یعنی تاثیر آنچنانی برای من نداشت. من خیلی بیشتر و چیزتر منتظر بودم، فکر کنم یه جادویی اون تو میشه، یعنی یه پری سبز میاد و نشد. به خاطر همین مثلا 3.5 ستاره کافی هستش و دوستانی که علاقه دارن حتما خوششون میاد. کسایی که به ماجراجویی و مزه جدید علاقه دارن مطمئنا خوششون میاد و کسایی که یک مزه به خصوص میخواد حتما خوششون میاد. به خاطر همین مطمئنا نوشیدنی خوبی هست، نوشیدنی جالبی هست برای کسایی که علاقه دارن. همراهان عزیز این کانال، خیلی مهم است که همیشه به یاد داشته باشیم هیچ نوشیدنی الکلی در دنیا برای بدن سالم نیست. فقط وقتی در حد کم و با فاصله زیاد مصرف شود میتواند قابل تحمل باشد. در اینجا یک جدول برای شما آماده کردم تا ببینید بر اساس سن و وزن بدن با چه سرعتی میتونه الکل را دفع کند. یادتان باشد همیشه همراه با الکل آب کافی بنوشید تا بدن راحت‌تر بتواند الکل را دفع کند و سالم‌تر بمانید. دوستان گرامی، هر کجا که هستید امیدوارم خوش باشید، شاد باشید. امیدوارم از این برنامه خوشتون اومده باشه. اگه ابسنت رو امتحان کردین حتما بنویسین، ببینید چه تجربه‌ای شما دارید و بنویسین که به چه مشروبی علاقه دارید که برنامه بعدی درست کنیم. برنامه بعدی یه برنامه بسیار خاصی هست که حتما بعد اون جالب خواهد شد. میخوایم یه کار دیگه انجام بدیم و چون یکی از دوستان اومدن نوشتن تو بیا این کارو بکن، شاید جالب باشه. من فکر کردم چرا که نه. من از پیام‌های شما خیلی ممنون هستم. من هم لذت میبرم، هم فکر میکنم، هم بعضی موقع خیلی ناراحت میشم. نه اینکه چرا شما نوشتید، از اون چیزی که نوشتید ناراحت میشم. همین که احساس میکنم ما یه جامعه داریم درست میکنیم که هنوز کوچیک هستش
و توش خیلی کارا داریم میکنیم و من تا الان خیلی یاد گرفتم از پیامی که شما نوشتین و اون انتقادی که میکنین باعث میشه من مجبور شم کارو بهتر انجام بدم. به خاطر این هم از اونایی که انتقاد میکنن ممنونم، هم از اونایی که تعریف میکنن ممنونم و هم از اونایی که میان تجربات شخصی خودشون می‌نویسن. از همه شما من متشکرم. هر کجا که هستین شاد باشید، هر کجا که هستید خوب باشید، پاینده باشید. ساموئل از آلمان. بدرود.